اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والصافات صفا. سوگند به فرشتگان صف کشیده. فالزاجرات زجرا. پس سوگند به فرشتگان بازدارنده. فالتالیات ذکرا. و به تلاوت کنندگان ذکر. ان الهکم لواحد. که همانا معبود شما یکیست. رب السماوات والارض وما بینهما ورب المشارق. پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه میان آنهاست و پروردگار مشرق ها. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. بیگمان ما آسمان دنیا را به زیور ستارگان بیاراستیم. و حفظا من كل شیطان مارد. و از هر شیطان سرکشی حفظ کردیم. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. تا به سخنان عالم بالا گوش فرا ندهند و از هر سو به وسیله شهاب زده و رانده می شوند. دحورا ولهم عذاب واصب. آنها به سختی عقب رانده می شوند و برای آنها عذاب دائمی است. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. مگر کسی که ناگهان چیزی را برباید، پس شهابی درخشان او را دنبال می کند. فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا إنا خلقناهم من طین لازب. پس ای پیامبر از آنها بپرس که آیا آفرینش آنها سخت تر است یا آفرینش آنچه ما آفریده ایم. ما آنها را از گل چسبنده ای آفریدیم. بل عجبت و یسخرون. بلکه تو از انکار آنها در شگفت شدی و آنها مسخره می کنند. و اذا ذکروا لا یذکرون. و هنگامی که پند داده شوند پند نمیپذیرند. و اذا رأوا آیة یستسخرون. و هنگامی که معجزه ای ببینند آن را مسخره می کنند. و قالوا این هذا الا سحر مبین. و میگویند این جز جادویی آشکار نیست. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ. آیا هنگامی که مردیم و به خاک و استخوان‌های پوسیده مبدل شدیم دوباره برانگیخته خواهیم شد؟ أَوْ آبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ. آیا نیاکان نخستین ما نیز برانگیخته می شوند؟ قل نعم وأنتم داخرون. بگو آری و شما خار و زبون زنده می شوید. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. پس آن تنها یک بانگ سهمناک است. ناگهان آنها از قبرها بیرون می آیند و می نگرند.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين و گویند وای بر ما، این همان روز جزاست. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. آری، این همان روز داوری است که شما آن را تکذیب می کردید. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. به فرشتگان فرمان داده می شود گرد آورید کسانی را که ستم کردند و همپایگان و همراهانشان و آنچه را می پرستیدند به جای خدا. من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحیم. پس همه آنها را به راه دوزخ هدایت کنید. وقفوهم انهم مسئولون. و آنها را نگاه دارید که یقیناً بازخواست خواهند شد. ما لكم لا تناصرون. شما را چه شده است که یکدیگر را یاری نمی دهید؟ بل هم اليوم مستسلمون. بلکه آنها امروز همه تسلیم و فرمانبردار هستند. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. آنها سؤال کنان رو به یکدیگر کنند. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. به سردمداران گویند به راستی که شما برای گمراه کردن ما از راه خیر خواهی به نزد ما می آمدید. قالوا بل لم تكونوا مؤمنین. سردمداران در پاسخ گویند بلکه شما خودتان مؤمن نبودید، تقصیر ما چیست؟ وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغین. و ما هیچ گونه تسلطی بر شما نداشتیم، بلکه شما خود گروهی سرکش بودید. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. پس فرمان پروردگارمان بر ما ثابت شد، البته ما چشنده عذاب خواهیم بود. فأغويناكم إنا كنا غاوين. پس شما را گمراه کردیم، بیگمان ما نیز خود گمراه بودیم. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. پس مسلماً در آن روز همه آنها در عذاب شریک خواهند بود. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. بیشک ما با مجرمان اینگونه رفتار می‌کنیم. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. آنها در دنیا چنان بودند که چون به آنها گفته میشد معبودی به حق جز الله نیست، سرکشی و تکبر می‌کردند. وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ. و می گفتند آیا ما معبودانمان را به خاطر سخن شاعری دیوانه رها کنیم؟ بل جاء بالحق وصدق المرسلین.
چنین نیست، بلکه پیامبر خدا حق را آورد و پیامبران پیشین را تصدیق کرد. إنكم لذائق العذاب الأليم مسلماً شما عذاب دردناک را خواهید چشید. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون و جز به آنچه می کردید کیفر داده نمی شوید. إلا عباد الله المخلصين مگر بندگان مخلص خدا. أولئك لهم رزق معلوم که آنها رزق و روزی معین دارند. فواکه وهم مکرمون انواع میوه‌ها و آنان گرامی داشتگانند. فی جنات النعیم در باغ‌هایی پر نعمت. علی سرر متقابلین بر تخت‌ها روبروی یکدیگر نشسته اند. یطاف علیهم بکأس من معین گردا گردشان جامی از شراب روان می‌گردانند. بیضاء لذة للشاربین شرابی سفید و لذت بخش برای نوشندگان است. لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون نه در آن تبهکاری و فساد است و نه آنها از آن شراب مست شوند. وعندهم قاصرات الطرف عین و نزدشان همسرانی سیه چشم دیده فروهشته که تنها به شوهران خود نظر دارند خواهند بود. كأنهن بيض مكنون گویی آنها بیضه های شترمرغ در پرده پوشیده اند. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون پس آنها سؤال کنان رو به یکدیگر کنند. قال قائل منهم إني كان لي قرين یکی از آنها گوید به راستی من در دنیا همنشینی داشتم. يقول أئنك لمن المصدقين که پیوسته می گفت آیا واقعا تو از باور کنندگان هستی؟ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ آیا وقتی که مردیم و خاک و استخوان‌های پوسیده شدیم زنده می‌شویم و کیفرمان می‌دهند؟ قال هل أنتم مطلعون او به دوستان بهشتیش گوید آیا شما می توانید به دوزخیان بنگرید و از او خبری بگیرید؟ فاطلع فرآه في سواء الجحیم پس چشم برگرداند و نگریست، ناگاه او را در میان دوزخ دید. قال تالله إن كدت لتردین گوید به خدا سوگند نزدیک بود که مرا به هلاکت افکنی. ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین و اگر نعمت پروردگارم نبود من نیز از احضار شدگان دوزخ بودم.
افما نحن بمیتین. سپس به دوستان بهشتی خود گوید آیا ما هرگز نمی میریم و در بهشت جاودان هستیم؟ إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. جز همان مرگ نخستین خود دیگر مرگی به سراغمان نخواهد آمد و ما هرگز عذاب نخواهیم شد. إن هذا لهو الفوز العظیم. بیگمان این همان کامیابی بزرگ است. لمثل هذا فليعمل العاملون. آری، عمل کنندگان باید برای چنین پاداشی عمل کنند. اذلك خیر نزلا ام شجرة الزقوم. آیا برای پذیرایی این نعمتهای بهشتی بهتر است یا درخت زقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. همانا ما آن را ابتلایی برای ستمکاران قرار دادیم. إنها شجرة تخرج في أصل الجحیم. به راستی آن درختی است که از قعر جهنم می روید. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. شکوفه‌اش همانند سرهای شیاطین است. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. پس آنها از آن می‌خورند و شکمها را از آن پر می‌کنند. ثم إن لهم عليها لشوبا من حمیم. آنگاه بر روی آن آمیزه ای از آب گرم و سوزان دارند. ثم إن مرجعهم لإلى الجحیم. سپس بازگشت آنها به سوی جهنم است. إنهم ألفوا آباءهم ضالين. بیگمان آنها نیاکان خود را گمراه یافتند. فهم على آثارهم يهرعون. پس اینها در دنبال آنان شتابان می‌روند. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. و به راستی پیش از آنها بیشتر پیشینیان گمراه شدند. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. و به تحقیق ما هشدار دهندگانی در میان آنها فرستادیم. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. پس بنگر عاقبت هشدار یافتگان چگونه بود. إلا عباد الله المخلصين. مگر بندگان مخلص خدا. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. و یقینا نوح ما را ندا داد، پس ما چه خوب اجابت کننده ای هستیم. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. و او و خاندانش را از اندوه بزرگ نجات دادیم. وجعلنا ذريته هم الباقين. و تنها فرزندانش را باقی گذاشتیم. وتركنا عليه في الآخرين. و برای او در میان امتهای بعد نام نیک بر جای نهادیم.
سلام على نوح فی العالمین. در میان جهانیان سلام بر نوح باد. إنا كذلك نجزي المحسنين. بیگمان ما این گونه نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. إنه من عبادنا المؤمنين. یقینا او از بندگان مؤمن ما بود. ثم أغرقنا الآخرين. آنگاه دیگران را غرق کردیم. وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. و همانا ابراهیم از پیروان او بود. إِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. چون با قلب سلیم خالی از شرک و شک و شهوت به پیشگاه پروردگارش آمد. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. چون به پدر و قومش گفت چه چیزی را می پرستید. أئفكا آلهة دون الله تريدون. آیا به جای خدا معبودهای دروغین می خواهید؟ فما ظنكم برب العالمین. پس شما نسبت به پروردگار جهانیان چه گمان میبرید؟ فنظر نظرة فی النجوم. پس ابراهیم یک نگاه به ستارگان نگریست. فقال اینی سقیم. آنگاه گفت من بیمارم و با شما به جشن نمی آیم. فتولوا عنه مدبرین. پس آنها پشت کنان از او دور شدند و رفتند. فراغ الى آلهتهم فقال الا تأکلون. آنگاه پنهانی نزد معبودانشان رفت و گفت آیا چیزی نمیخورید؟ ما لكم لا تنطقون. شما را چه شده است که سخن نمیگویید؟ فراغ عليهم ضربا بالیمین. پس به سوی آنان روی آورد و ضربه‌ای محکم با دست راست بر آنها زد و به جز بت بزرگ همه بتها را در هم شکست. فاقبلوا الیه یزفون. پس آنها شتابان به سوی او روی آوردند. قال اتعبدون ما تنحتون. ابراهیم گفت آیا چیزی را می پرستید که خود تراشیده اید؟ والله خلقكم وما تعملون. در حالی که خداوند شما را و آنچه را که انجام می دهید و می سازید آفریده است. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحیم. بت پرستان گفتند بنای بلندی برایش بسازید و او را در خرمن آتش بیفکنید. فأرادوا به کیدا فجعلناهم الاسفلین. پس آنها در حق او نیرنگ و مکر ورزیدند و ما آنها را مغلوب و پست ساختیم و آتش به فرمان خدا سرد شد. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. و ابراهیم گفت من به سوی پروردگارم می روم، او مرا هدایت خواهد کرد. رب هب لي من الصالحين. پروردگارا به من فرزندی از صالحان عطا فرما. فبشرناه بغلام حلیم.
ما او را به تولد پسری بردبار بشارت دادیم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرین. پس هنگامی که فرزندش با او به سن سعی و کوشش رسید گفت ای فرزندم من در خواب دیدم که تو را قربانی می کنم، ببین تو چه نظر داری؟ گفت پدرم به آنچه مأمور شده ای عمل کن، اگر خدا بخواهد مرا از صابران خواهی یافت. فلما اسلما وتله للجبین. پس چون هر دو تسلیم شدند و ابراهیم او را به پیشانی بر زمین افکند، و نادیناه ان یا ابراهیم. و او را ندا دادیم ای ابراهیم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. یقینا خواب خیش را تحقق بخشیدی، بدون شک ما این گونه نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. إن هذا لهو البلاء المبين. مسلماً این خواب آزمایشی آشکار بود. وفدیناه بذبح عظیم. و او را به ذبح بزرگی فدا دادیم. وتركنا عليه في الآخرين. و برای او در میان امتهای بعد نام نیک بر جای نهادیم. سلام علی ابراهیم. سلام بر ابراهیم. كذلك نجزی المحسنین. این گونه نیکوکاران را پاداش می دهیم. انه من عبادنا المؤمنین. بیگمان او از بندگان مؤمن ما بود. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. و او را به تولد اسحاق پیامبری از شایستگان بشارت دادیم. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. و ما بر او و اسحاق برکت دادیم و از دودمان آن دو افرادی نیکوکار بودند و افرادی آشکار بر خود ستم کردند. ولقد مننا على موسى وهارون. و به راستی ما بر موسی و هارون منت نهادیم. ونجیناهما وقومهما من الكرب العظیم. و آن دو و قومشان را از اندوه بزرگ نجات دادیم. ونصرناهم فكانوا هم الغالبین. و یاریشان کردیم پس آنان پیروز شدند. وآتيناهما الكتاب المستبين. و به آن دو کتاب روشنگر دادیم. وهديناهما الصراط المستقيم. و آن دو را به راه راست هدایت کردیم. وتركنا عليهما في الآخرين. و برای آنان در میان امتهای بعد نام نیک باقی گذاشتیم.
سلام علی موسی و هارون سلام بر موسی و هارون. إنا كذلك نجزي المحسنين بیگمان ما این گونه نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. إنهما من عبادنا المؤمنين یقینا آن دو از بندگان مؤمن ما بودند. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ و بیگمان الیاس از رسولان ما بود. إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ چون به قومش گفت آیا پرهیزگاری نمی کنید؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين آیا بت بعل را می خوانید و بهترین آفرینندگان را رها می کنید؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين الله که پروردگار شما و پروردگار نیاکان نخستین شماست. فكذبوه فإنهم لمحضرون پس آنها او را تکذیب کردند و یقینا همه آنان به جهنم احضار خواهند شد إلا عباد الله المخلصين مگر بندگان مخلص خدا. وتركنا عليه في الآخرين و برای او در میان امتهای بعد نام نیک باقی گذاشتیم. سلام علی الیاسین سلام بر آل یاسین. إنا كذلك نجزي المحسنين ما این گونه نیکوکاران را پاداش می دهیم. إنه من عبادنا المؤمنين بیگمان او از بندگان مؤمن ما بود. وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ و یقینا لوط از رسولان ما بود. إِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ هنگامی که او و خانواده اش را همگی نجات دادیم. إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ مگر پیرزنی که از باقی ماندگان بود. ثم دمرنا الآخرين سپس دیگران را هلاک کردیم. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ و شما پیوسته صبحگاهان بر ویرانه‌های شهرهای آنان می‌گذرید. وَبِاللَّيْلِ افلا تعقلون و همچنین شامگاهان آیا نمی اندیشید؟ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ و یقینا یونس از رسولان ما بود. إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ هنگامی به کشتی پر از مسافر و بار گریخت. فساهم فکان من المدحضین پس اهل کشتی قرعه زدند، پس قرعه به نام او افتاد و مغلوب شد. فالتقمه الحوت وهو ملیم آنگاه ماهی عظیمی او را بلعید در حالی که او سزاوار نکوهش بود. فلولا انه كان من المسبحین پس اگر او از تسبیح کنندگان نبود.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون یقینا تا روزی که مردم برانگیخته میشوند در شکمش باقی میماند. فنبذناه بالعراء وهو سقیم پس او را به سرزمین خشک و خالی از گیاه افکندیم در حالی که او بیمار بود. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين و درخت کدویی بر فراز او رویاندیم تا زیر سایه آن آرام بگیرد. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون و او را به سوی 100,000 نفر از قومش یا بیشتر فرستادیم. فآمنوا فمتعناهم إلى حين پس آنها ایمان آوردند، بنابراین تا مدتی آنان را از نعمتهای زندگی بهره‌مند ساختیم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون پس ای پیامبر از آنان بپرس آیا دختران از آن پروردگارت است و پسران از آن آنهاست؟ ام خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون آیا ما فرشتگان را مؤنث آفریدیم و آنها حاضر بودند؟ الا انهم من افکهم لیقولون آگاه باش بیگمان آنها از روی تهمت و دروغگوییشان است که میگویند من افکهم لیقولون ولد الله وانهم لکاذبون خداوند فرزندی زاده است و یقینا آنها دروغگو هستند. اصطفى البنات علی البنین آیا خدا دختران را بر پسران ترجیح داد؟ ما لكم كيف تحكمون شما را چه شده است؟ چگونه حکم می کنید؟ افلا تذكرون آیا نمی اندیشید؟ ام لكم سلطان مبین یا شما بر ادعای خود دلیل روشنی دارید؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين پس اگر راست گویید کتابتان را بیاورید. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون و آنها میان او و جنیان نسب و خویشاوندی قرار دادند در حالی که جنیان به خوبی میدانند که آنان احضار خواهند شد. سبحان الله عما یصفون خداوند منزه است از آنچه توصیف میکنند الا عباد الله المخلصین مگر بندگان مخلص خدا. فإنكم وما تعبدون پس شما مشرکان و آنچه میپرستید ما انتم علیه بفاتنین هرگز نمیتوانید بر پرستش آن بتها کسی را گمراه کنید الا من هو صال الجحیم مگر کسی که راهی آتش جهنم باشد. وما منا الا له مقام معلوم فرشتگان گفتند
و هیچ کس از ما نیست مگر آنکه جایگاه و مقام معلومی دارد. و اینا لنحن الصافون، و همانا ما برای اطاعت فرمان خداوند به صف ایستاده ایم. و اینا لنحن المسبحون، و بیگمان ما تسبیح گویان او هستیم. و این كانوا لیقولون، و کافران پیوسته می گفتند لو ان عندنا ذکرا من الاولین، اگر نزد ما کتابی از کتابهای پیشینیان می بود لكنا عباد الله المخلصین، مسلما ما از بندگان مخلص خداوند می شدیم. فكفروا به فسوف يعلمون، پس هنگامی که پیامبر برای آنها قرآن آورد آنها به آن قرآن کافر شدند و به زودی خواهند دانست. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، و به راستی وعده ما برای بندگان فرستاده ما از پیش صادر شده است. انهم لهم المنصورون، که هر آینه آنها یاری شدگانند. و این جندنا لهم الغالبون، و بیگمان لشکر ما پیروزند. فتول عنهم حتی حین، پس ای پیامبر تا مدتی از آنها روی بگردان. و ابصرهم فسوف یبصرون، و آنها را ببین پس آنها نیز نتیجه کردار خود را به زودی خواهند دید. افبعذابنا یستعجلون، آیا آنها برای دیدن عذاب ما شتاب دارند؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرین، پس چون عذاب بر آستانی خانه هایشان فرود آید هشدار یافتگان چه صبحگاه بدی خواهند داشت. و تول عنهم حتی حین، و تا مدتی از آنها روی بگردان. و ابصر فسوف یبصرون، و آنها را ببین پس آنها نیز به زودی خواهند دید. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، پاک و منزه است پروردگار تو پروردگار عزت از آنچه مشرکان توصیف می کنند. و سلام علی المرسلین، و سلام بر رسولان، والحمد لله رب العالمین، و سپاس و ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است.